سلام. امروز اومدم بهتون یاد بدم چجوری ریشاتون رو سشوار کنه. خب یه سری لوازم لازمه که اول من بهتون بگم. اول ریشاشونه کنه که گرای مو باز بشه. این ورش هم قشنگ همه جاش هرچی گره داره رو باز میکنه. چی بیرون هم مسئله شون نکنم. خب حالا خوبه. اسپری 2 فاز میزنیم. اسپری 2 فاز کاری که انجام میده اینه که باعث میشه کجا اشتباه اینجا. خب باعث میشه که بهتر حالت بگیره وقتی سشوارش میکنه. بزنم به ریشه و سیبیلون خب شونم رو برمیدارم دوباره ریشامو شونه میکنم که مواد پخش بشه قشنگ. خب حالا من سشوار رو برمیدارم. سشوار رو کجا اشتم؟ اینجا. خب حالا سشوار رو روشم میکنم از بالا به پایین شونش میکنم. خیلی داره اینجا سشوار میشه. برام دیگه نمانده داشته خیلی خوب شد. خیلی عالی شد. خیلی عالی شد. سشوار رو خاموش کنم بذارم کنار که یه عالی تر از اینشه. خب حالا روغن ریش به ریشمو بزنیم. خب این روغن ریش از برند FJ. خب من بچک کنم رو دستم. خب حالا به ریشمو بزنیم. خب خیلی ریشام ده سیبیل قشنگ همینجا میزنم اما به پایین حالا همیشه درست میکنم. خب حالا یه واردی از ریشامو من شونه کنم که حالتش بهتر بشه. خب حالا من این بچه شونه کنم. بسیار عالی. خیلی ممنون که کلیپ منو تا آخر تماشا کرده. امیدوارم بهتون اطلاعات عمومی اضافه کرده باشم. ممنون میشم که کلیپ‌های بعدی منو حمایت کنه. زنگوله پایین چنل فعال کنید که یک کلیپ جدید منتشر کردم ببینید. خیلی ممنون. خداحافظ. بای بای. یه ذره هم ندیدم.